من میگذرم از راه، دوشیزه قشنگی لابه میکند تا به منزلش ببرم. رد میکنم خواهشی ورا، زیرا بار ملاحتش را ماشین من نمیتواند بکشد. من میگذرم از راه، مست افتان و غلطان با چشمان خمار بسته دو دسته تولا میکند. رد میکنم خواهشی ورا، زیرا نکویی من در یاد اون نخواهد ماند. من میگذرم از راه، مردی غلچه پربدنی شکم دمیده که پیکری پرصلابتش یک خیابان را پر میکند و دودی سیگاریتش حالا بر ماه میزند. دست میبردارد تا به منزلش ببرم. رد میکنم خواهشی ورا، زیرا او جویای راهی نیست. او را از دردهای انسانی در جگر آهی نیست. من میگذرم از راه، زنی آبستن مثل زوجه من طفلی در بغل، سربار آن در دست زنبیل پر از پیاز و زردک و شلغم، با چهره گرفته مثل خسوف ما لابه میکند تا به منزلش ببرم. میپذیرم خواهشی ورا، زیرا رسالتم این است چون شاعر نه چون شافیر. سبک سازم یا بار دوش یا بار دلها را، میبرم تا به منزل مادری طفلی فردا را. من میگذرم از راه، پیرزنی کوزه پوشت مثل مادر خودم دست میبردارد. دستانش میلرزند به جان میزارد. میبرم او را به منزل. بیچاره پیرزن جیبش را میکوبد. میگویم مادر جان، من ثواب جویم. در این راه روان از شما یک دعا. دستان چنگکش را برداشت سوی سما، یک لحظه قامت زمین بوسش را راست کرده با عذاب علیم دعا می کند. راحت سفید بچم، راحت سفید. اگر مثل تو ثواب جویان در راه عمری گرانبارم بیشتر بودند، شاید سرو قامتم چنین دوتا نبود. و از چشمان آب روش اشک ها می ریزند. من یک لحظه شخص شده در نظر می آرم مادری پیری لرزانم را. من می گذرم از راه، پیرمردی شکست قامتی مثل پدری خودم، عصا به دستی که ریشش زمین را می روبد زاره می کند. میبرم او را به منزل. او نیز مثل این پیرزن جیبش را میکوبد. من میگویم ثواب جویم ای پدر، از شما یک دعا. او عصایش را از سراسیمگی میافتاند به زمین و میکشاید دست دعا. راحت سفید بچم، سنگین بیرو رنگین بیا. راحت سفید آهسته رو پیوسته رو. اگر چون تو ثواب جویان در راه های جهان بسیار بودند، پشت فلک چون پشت من کوز نبود. از بارها سربارها اگر چون تو یاوران بهتر از برخی سروران بیشتر بودند، هیچ کس در نیمه راه نمی ماند یا ره گم نمی زد.
من میگذرم از راه، مرا نه ماشین میبرد از منزل به منزل، بلکه میبرد مرا دعاهای پیرانی صاحب نظر، صاحب دل.